فکوها به استغفار کن، خودتو آزاد کن، خودتو آزاد کن با استغفار حقیقی. و لذا شما شبای قدر رو ببینید از 70 بار استغفر الله و اتوب الیه، همینه. 100 بار کذا. چرا؟ دارن دهنمون میگذارن. یاد بگیر فکوها به استغفار کن. شب 19 پاشو بگو یا ابانا استغفر لنا. خدایا ما در زندانیم، زندان رو خودمون ساختیم، قفس رو خودمون درست کردیم، حالا خودمون به دام افتادیم. اما خدایا نبی تو راه نشونه ما داده، پیغمبر تو در آخرین جمعه شعبان گفت مردم راه یادتون میدن برای آزادی. فکوها به استغفار کن. یادتون باشه باید اهل حال باشید. اگر غیر از این باشید باختید، ضرر کردینا. و آزادی در بندگی نهفته. بعضی ها خیال میکنن هر کار خواستن بکنن آزادن. نه، این ساختن دیوارهای بلند زندانه. اونی که ناامنی میکنه داره برای خودش دیوان زندان میسازه، اون که دزدی میکنه داره برای خودش دیوار زندان میسازه، اون که از مردم باج میگیره داره برای خودش دیوار زندان میسازه، اون که رشوه میگیره داره برای خودش دیوار زندان میسازه، اون که تهمت میزنه داره برای خودش دیوار زندان میسازه. بعد میگن عجب آدم حریه. اسارته، اسارته. حضرت موسی بن جعفر در مدینه داشت از کوچه عبور میفرمود، دیدن از یه خانه صدای ساز و آواز و آره خب ماها باشیم میریم. میگه ما چه؟ خب امر معروف چه شد؟ نهی از منکر چه شد؟ تکلیف نداریم؟ اگر احتمال تأثیر بدی وظیفه داریم. حضرت در خونه رو زدن، کنیزی آمد دم در. آقا فرمودن که صاحب این خونه عبد یا آزاده؟ گفت آزاده. آزاده دیگه. فرمود آزاد است که این چنین می کند. حضرت رد شدن. این کنیز برگشت، بشر از او پرسید که کی بود در خونه؟ گفت یه آقایی بود یک سوال کرد. گفت چه سوال کرد؟ گفت اون آقا سوال کرد صاحب این خانه عبد است یا آزاد؟ گفتم آزاده. گفت آزاد است که چنین میکنه. یعنی اگر عبد بود چنین نمیکرد. کفا بی فخرن ان اکون لک عبدا، مطیع تو هم. این آقای بشت تا این رو فهمید که یک خبری است. اون کسی که داره این طور حرف میزنه باید کسی باشه. با عجله آمد، کفششو نپوشید. آقا از کجا رفت؟ گفت از این طرف رفت. با پای برهنه دوید، رسید به حضرت. گفت آقا ببخشید، نه میخوام از این به بعد عبد باشم. آزاد نباشید، عبد باشید که در این عبودیت آزادی نهفته. اونی که بعضی هم میگن آزاده و بنده خدا در قیده، او اختیاری از خود ندارد، اختیار او دست نفس اماره. بله او کاره ای نیست، اسیره. آزاد بشید در رمضان. ان انفسکم مرهونة باعمالکم. گروه هستید. تفکوها به استغفارکم. خب ماه رمضان است، میخوایم آزاد بشیم. چجور؟ بعضی از مواقع، بعضی از درها خیلی محکمه، به این زودی شکسته نمیشه. یکی از معانی رمضان رو براتون میگم تا بعد ببینید چه خبره. بعضی ها گفتن رمضان یعنی سوزندگی. معنای لغوی رمضان سوزندگی است. اون در زندانی که به واسطه اعمال من محکم و مقاومه است، در این ماه رمضان آتش میگیره. در این ماه آتش میگیره. شکسته نمیشی. ماه رمضانه، آمدم بر تو آتش بزنم.
باید آتش زد، سوزان. رمضان ماهی است که بسوزانی. خلاصش این که نیمه شب بلند شید، تنبلی نکنید. یکی از بزرگان میفرمودن پیر شدم دیگه شباب بیدار میشم ولی حال کاری ندارم. بعد از فوت امام میفرمود که امام میاد سراغ ما میگه سید تنبلی نکن، باید بلند شد، نیاز داریم. بله اگه گوش دلتون رو باز کنید به ما هم میگن، تنبلی نکنید، بلند بشین. هر چقدر که میتونی حال داری. اول کاری که میکنی بهت میگم، نصف شب که بلند شدی وضو بگیر، ممکنه حال نمازم نداشته باشی، رو سجاده بنشین، از خدا یه درخواست بکن، بگو خدایا به جان حضرت حجت از تو میخوایم حال عبادت و تضرع بهمون بدی، حال بهمون بدی، دل شکسته بهمون بدی، حالت تضرع پیدا کنیم، حالت التجا پیدا کنیم و انشاءالله به امید خدا این رمضان رو از دست ندید. و مسئله دیگه در ماه رمضان خیلی هم به فکر خودتون نباشید. بحرین رو هم یادتون باشه، عربستان رو هم یادتون باشه، قطر هم یادتون باشه به اونام دعا کنید، به همسایه‌هاتون دعا کنید، به برادرانتون دعا کنید، به رفقاتون دعا کنید، دیگران رو بر خودتون مقدم بدارید. منتها اول به حال خودتون برسید، بعد دعا کنید.